نگرانی شما بی مورد است. بالاخره آنها خواهند آمد. پس چه شدند؟ آنها تا نزدیکی تپس آمدند و ناپدید شدند. جناب صدر اعظم اجازه ورود می دهند؟ وارد شو مالک. آنها در قصر آخناتون هستند. آمدند؟ بله بانو، برادر کوچکشان را هم آوردند. شما بروید، من نیز خواهم آمد. برای آنها نقشه هایی دارم که تصورش را هم نمیتوانم بکنند. میخوایی آنها را مجازات کنی؟ نه، قصد اصلاحشان را دارم. خواهی دید آسنات، چرا این دو حادثه عجیب زندگی من در یک زمان رخ داده؟ دیدار برادران و دیدار زلیخا. گویا همه مسیر زندگیم را طی کردم تا در این روزها به این دو حادثه برسم. شاید اراده خدا بر آن است که پاداش سالها هجران را یک جا عنایت کند. نمیدانی چقدر مشتاق ملاقات بنیامین هستم. بعد از 30 چند سال راستی او اینه چگونه است؟ تا لحظاتی دیگر او را ملاقات خواهی کرد. میکنیم بانو، فقط چند لقمه. چرا این همه خود را رنج میدهید؟ قدری از این غذا تناول کنید. تا نخورید ما اینجا را ترک نخواهیم کرد. نگران من نباشید، حالم خوب است. در حد نیاز هم میخورم، هم میخوابم، هم سخن میگویم. بیش از این ضروری نیست. همه عمر به خور و خواب گذشت. چند صباح مانده را جور دیگر باید سپری کرد. بیش از 50 سال بیخبری، نفس پرستی، شهوت پرستی، کبر و غرور و مستی، چگونه این همه گناه را جبران کنم؟ اما با این حال از رحمت خدا ناامید نیستم. او بخشنده و مهربان است. حسنات، میبینی بنیامین چه زیبا و برومن شده؟ نمیدانم چگونه با او روبرو شوم. همان گونه که پیشتر با برادرانتان روبرو شده اید. جایی نگرانی نیست. میدانم که چشمای من همه چیز را برملا میکند. آلی جناب، همه چیز مهیا است. تو برو، من نیز خواهم آمد. صدر اعظم عزیز مصر، یوزارسیف بزرگ وارد می شود.
بنشین. آن برادر که میگفتن تو هستی؟ پدرتان حق دارد که شما را از خود جدا نکند. بازگشت شما به مصر به درازا کشید. باید زودتر می آمدید. فرموده بودید که بدون برادر کوچکتر به مصر نیاییم. در واقع پدرمان به آمدن بنیامین رضایت نمی داد. در حقیقت راضی کردن پدرمون به درازا کشید. شما صداقت خود را ثابت کردید. من هم به وعده خود عمل نموده به مقدار نیاز به شما گندم خواهم داد. عالی جناب، مطلبی است که ما را رنج می‌دهد. اجازه گفتن می‌دهید؟ می‌شنوم. بارهای گندم را که در کنعان گشودیم، همه بهای گندم را درون بار یافتیم. علت چه بود؟ آیا خطایی رخ داده که تمام بضاعت ما را به ما بازگردانده اید؟ شما چه فکر میکنید؟ شاید جهت امتحان بوده تا ببینید ما دینارها را باز میگردانیم یا نه؟ لابد میخواستید ما مشتاق بازگشت به مصر باشیم. شاید از باب ترحم و تهی‌دستی ما بوده است. شاید همه این دلایل را در ذهن خود داشتم، اما بیشتر میخواستم هدیه‌ای به پدر پیر شما تقدیم کرده باشم، چون شما با احترام از او یاد میکردید. میمیسابو، قضا بیا بریم. از شما میخواهم برادرانی که از یک مادر هستند مقابل یکدیگر بنشینید. تو چرا تنها مانده ای؟ چرا نمی نشینی؟ من برادر مادری ندارم. شما فرمودید هر کس با برادر مادریش بنشینم. اگر مایلی می توانی در کنار من بنشینی. این از تواضع و بزرگواری عزیز مصر است، وگرنه مرا چه به هم نشینی با بزرگی چون شما؟ چه اشکالی دارد؟ من نیز تنها نشستم بر سفره را دوست ندارم. تو چهره زیبا و دلنشینی داری. از ایام کودکی چیزهایی را به خاطر می آوری؟ کودکی من با برادرم یوسف بود، لذا همه چیز را به خاطر دارم. از پدرت بگو. او بسیار پیر شده. غم از دست دادن برادرم یوسف هم او را پیر کرده و هم کور. دیگر به سختی می بیند.
هرچه هم از اون میخواهیم که یوسف را فراموش کند بیفایده است. شما برای پدر من گریه میکنی؟ نباید گریه کنم. در اندوه پیرمردی هجران کشیده محزون بودن عجیب است. آیا برادر تو مرده است؟ اینها میگویند او را گرگ خورده. این را شنیدم، اما گمان نمی کنم حقیقت داشته باشد. شما ده تن ایستادید و برادرتان را گرگ خورد؟ اینان چیزی را پنهان میکنند. گمان میکنم برادر تو زنده است. می‌بینی خداوند چه عزتی به بنیامین عنایت کرده است؟ هنوز از راه نرسیده هم‌نشین عزیز مصر شد. برادر من یوسف خالی همانند شما در پشت دست داشت. با آنکه در آن زمان کودک بودم ولی به خوبی به یاد دارم. چهره‌اش را چه؟ او را به یاد میآوری؟ چرا، کاملا به خاطرم هست. ما همیشه با یکدیگر بازی میکردیم. اگر او را ببینی میشناسی؟ نمیدانم، شاید. یعنی ممکن است هنوز زنده باشد؟ اگر من از او خبر داشته باشم باور میکنی؟ چرا که نه؟ چه کسی راستگوتر از عزیز مصر؟ قول میدهی اگر یوسف را دیدی فعلا به برادرانت سخنی نگویی، یوسف را به آنان نشان ندهی؟ آری، قول میدم. سوگند میخورم فقط او را بنگرم، کلامی سخن نگویم و به کسی نشانش ندم. یوسف کجاست؟ شما را به همه مقدساتی که میپرستی سوگند میدم، او را به من نشان دهید. از شما تقاضا میکنم. آرام باش، این گونه نمیتوانم یوسف را به تو نشان دهم. تو اینان از دست داده همه را با خبر میکنی. اگر میتوانی لبخندی بزن تا توجه برادران جلب نشه. می‌بینید که کاملاً برخیش مسلط هستم. حال
بگویید یوسف کجاست؟ همینجاست. یکی از افراد حاضر در اینجا یوسف است. یوسف، جناب آرام‌تر، الان هم می‌فهمند. آرام باش بنیامین، آرام باش. برادرم متوجه شده. عزیز مصر میخنده و گریه چه معنی میدهد؟ عزیز مصر از پدر پرسید، یاد پیری و نابینایی پدر مرا به گریه واداشت. پس دلیل خندهت چه بود؟ خنده؟ عزیز مصر مرا دردانه خواند که طاقت دوری پدر را ندارد، من هم خندم گرفت. عزیز مصر چه زود با تو صمیمی شد؟ این عجیب نیست. پدرم با جناب بنیامین کار دارد. جناب یوزارسیف فرزند خود افراهیم را به دنبال شما فرستاده. کجا؟ او با تو چه کار دارد؟ چه میدانم؟ باید بروم تا بفهمم. میتوانم بروم؟ من تردید ندارم که حوادثی در شرف وقوع است که ما از آن بی‌خبریم. داوی، تو که اینقدر بدبین نبودی؟ سخنان پدر را به یاد دارید؟ گفت پذیرایی عزیز مصر از ما، قرار دادن سکه ها در بارهای گندم و دعوت از بنیامین میتواند دسیسه باشد و من حوادث امروز را در ادامه همان دسیسه ها میبینم. امیدوارم که اشتباه کرده باشم.